از دکتر عبدالواحد افضلی استاد دانشگاه تورین از ایتالیا پیرامون این گزارش دعوت به عمل آوردیم. آقای دکتر افضلی سلام و عرض ادب. آقای دکتر، دلیل نگرانی های داخلی و بین الملل از مدارس دینی که توسط طالبان جایگزین مدارس رسمی شده چیه؟ بفرمایید. با سلام خدمت شما و بینندگان گرامی و قبولی عزاداری ها، عرضم به حضور شما که مدارس جادی که طالبان به دنبال اون هستند، در واقع این نشأت گرفته از سابقه ایست که اینا تجربه کردند و همین مدارس در پاکستان بود که توانست از فرزندان خردسال خانواده ها افراد تندروی رو بسازه که در 20 سال انتحاری میکردن و عامل کشتار مردم بودن و الان هم گسترش پیدا کردن، هم در پاکستان و هم در افغانستان فعالیت میکنن. بنابراین از اون سابقه اینا فهمیدن و به این نتیجه رسیدن که بقای اونها وابسته به همین گروه ها و افرادی است که در این مدارس آموزش میبینن و خصوصا افراد خردسال که در اینجا است. بنابراین به نظر میرسد که اینها تهدید جهانی هستند و حداقل تهدید منطقه‌ای هستند و افرادی که از این مدارس فارغ التحصیل میشند با اندیشه های افرادگرایی که دارند محدود در افغانستان نمیمانند و حتما اینها انتقال پیدا میکنند به کشورهای دیگه و میتواند سبب ناامنی از جمله در کشورهای آسیای میانه که بالقوه چنین شرایطی در اونجا فراهم هست و همینطور کشورهای همسایه دیگر رو تهدید بکنه. بنابراین منطقه به شدت در آینده احساس خطر خواهد کرد و این خطر هم جدی است و محدود هم به اینجا نخواهد ماند و حتی به کشورهای فراتر از منطقه هم اینا نفوذ میکنه. بنابراین این نگرانی جهانی است و جدی است و باید هم کشورها و هم سازمانهای بین المللی نگران گسترش این مدارس باشند. بله آقای دکتر، چرا کارهایی برای مقابله با گسترش چنین مدارسی وجود داره که تا خانواده ها بعضن فرزندان به ویژه دختران خود را به اجبار به این گونه مدارس نفرستند؟ راهکارهایی که برای جلوگیری از فرستادن فرزندان میشه پیش بینی کرد این است که به لحاظ اجتماعی خب مردم یا ناچارند یا چون چنین مدارسی تبلیغات میشه خب احساس نوعی مکلفیت یا لازم بودن رو میبینند که حداقل یکی از فرزندانشون رو بفرستند که در سالهای قبل هم چنین وضعیتی وجود داشت. حداقل از بسیاری از خانواده ها یک فرزندشون در مدارس شبانه روزی پاکستان در اونجا حضور داشتند و الان تنها راهکارهایی که میشه پیشنهاد کرد این است که اولا جامعه جهانی باید کمک هاشون را محدود بکنن و کمک ها باید ردیابی بشه که به این مدارس نرسه، چون از نظر داخلی فشارهای فیزیکی امکان نداره که جلوشون رو گرفت. تنها مجرایی که میشه اونها رو محدودتر کرد کمک هایی است که به طالبان میرسه، چه کمک های جامعه جهانی و چه کمک های دیگه‌ای که مثل عربستان و قطر و امارات برای مدارس دینی وجوهی را ارسال میکنن. باید اینها همه ردیابی بشن و هر کشوری که کمک میکنه باید ممانعت براش ایجاد بشه و دیگه اینکه سران و کسایی که در ارتباط با این مدارس هستن باید مورد تحریم تمام کشورهای منطقه قرار بگیره. اگر قرار باشه که یک کشوری با اونها مناسبات چقدر بکنه اما کشورهای دیگه این مناسبات حفظ بکنن، این راه به جایی نمیبره. بنابراین یک همکاری منطقه‌ای و جهانی نیاز هست، در غیر اون فعلا نمیشه جلو اینها رو گرفت. بله، با تشکر از دکتر عبدالواحد افضلی استاد دانشگاه تورین از ایتالیا که پیرامون این گزارش دعوت ما رو پذیرفتند.